اشرف ربیعی حدوداً 20 ساله بود که با سازمان مجاهدین خلق آشنا شد. ولی بعد از مدت کوتاهی به همراه همسر اولش علی اکبر نبوی نوری از سازمان مجاهدین خلق انشعاب کرد. امکانات سازمان رو ازش گرفتن و از خونه‌های تیمی اخراج شد. ولی چطور شد که دوباره به سازمان برگشت و نه تنها به یکی از اعضای شاخص سازمان تبدیل شد، بلکه مادر تنها فرزند مسعود رجوی رهبر سازمان مجاهدین خلق در ایران هم بود. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. اشرف ربیعی در سال 1330 توی شهر زنجان به دنیا اومد. اون از نظر سیاسی خانواده فعالی داشت و برادرش جواد عضو سازمان مجاهدین خلق بود. بعد از اینکه تو سال 50 ساواک 10 نفر از کادر مرکزی و اعضای سازمان مجاهدین خلق رو دستگیر کرد، جواد ربیعی مخفی شد و زمستون 2 سال بعد در یک صانعه خودرویی توی اصفهان جون خودش رو از دست داد. اون سالا اعضای سازمان همگی مرد بودن. هسته اولیه سازمان مجاهدین خلق در سال 1344 و به وسیله دانشجویانی مثل محمد حنیف نژاد، سعید محسن و عبدالرضا نیکبین شکل گرفت که در درس تفسیر قرآن آیت الله طالقانی شرکت می‌کردند. این هسته روی مسائل اسلامی خیلی تاکید داشتن. به خاطر همین تا سال 48-49 هیچ زنی وارد سازمان مجاهدین نشد. ولی بعد از اون چون اعضای این سازمان برای همیشه نمیتونستن مجرد بمونن و برای عادی سازی خونه‌های تیمی نیاز به حضور زنا بود، زنان هم به عضویت این سازمان در اومدن. البته اولویت بر این بود زنانی وارد سازمان بشن که به نحوی محرم اعضای سازمان باشن. اما بعد از اینکه سازمان گسترش پیدا کرد، افرادی به گروه اضافه شدن که به اصول اسلامی زیاد پایبند نبودن. خب برگردیم ببینیم اشرف چجوری با سازمان مجاهدین خلق ارتباط گرفت. اشرف بعد از دبیرستان وارد دانشگاه صنعتی آریامهر یا دانشگاه شریف امروزی شد. توی دانشگاه فیزیک خوند و سال 51 بود که از طریق خلیل رفیعی طباطبایی که اونم توی دانشگاه آریامهر مکانیک میخوند با سازمان ارتباط گرفت. طباطبایی تو تابستون سال 52 به وسیله ساواک دستگیر میشه و به دنبال دستگیری اون اشرف ربیعی هم به زندان میفته. اما چون نیروی مهمی توی سازمان نبود، بعد از مدتی از زندان آزاد شد. اون تو همون سال از طریق علی اکبر نبوی نوری از اعضای رده بالای سازمان دوباره به سازمان وصل شد. نبوی از بچه مسلمانای نسل اول مجاهدین بود که پدر بزرگش هم یه روحانی سرشناس بود. اون عضو تیم عملیاتی بود که تو مهر ماه سال 50 عملیات روبودن شهرام پهلوی‌نیا پسر اشرف پهلوی و خواهرزاده شاه رو اجرا کردن. نبوی توی همون سال 50 که ساواک 10 نفر از کادر مرکزی و اعضای سازمان مجاهدین خلق رو دستگیر کرد بازداشت شد، ولی به واسطه نفوذ پدر بزرگ و پدرش بعد از گذشت 1 سال از زندان آزاد شد و بعد از آزادی از زندان بود که با اشرف آشنا شد. نبوی و اشرف توی همین سال با هم ازدواج کردند. آخرای سال 52 هر دوشون دوباره دستگیر و بعد از مدت کوتاهی آزاد شدن و تو خرداد سال 53 نبوی و ربیعی دوباره به سازمان وصل شدن و این درست تو زمانی بود که سازمان دچار غلبه مارکسیسم شده بود و به سمت تغییر رسمی ایدئولوژی حرکت میکرد. اکبر نبوی هم که با انگیزه‌های شدید اسلامی به سازمان پیوسته بود نتونست این فضا رو تحمل کنه و از خودش برخورد و واکنشی نشون داد و نتیجه برخورد هم گرفتن امکاناتش و اخراجش از خونه تیمی بود. اشرف بعدها تو سال 58 خاطرات این دوره رو اینطور بازگو میکنه. از همون ابتدای ورود به خونه‌های تیمی آدم احساس میکرد که یه چیزی در اونجا کمه و حال و هوای بچه‌های مجاهد در اونجا نیست. علی اکبر هم همین احساسو داشت. حدود 1 سال قبل از انتشار بیانیه تغییر ایدئولوژی، اختلافات کم کم بروز پیدا کرد. اختلافاتی اصولی که با وجود اونا نمیتونستیم کار مشترکی ارائه بدیم. چاره‌ای جز جدایی قاطعانه از اونا نبود.
اون دو بعد از مدتی دربدری به تبریز رفتن و تعدادی رو هم عضوگیری کردن و گروه جدیدی به اسم فریاد خلق تشکیل دادن. آخرای سال 54 خونه مخفی گروه در تبریز لو رفت و نبوی و اشرف به مشهد رفتن و بعد هم با لو رفتن و دستگیری 3 نفر از اعضای گروهشون نبوی و اشرف ساکن قزوین شدن. اوایل خرداد ماه سال 1355 اشرف در حال آماده سازی یک بمب در خونه تیمی تو خیابون هادی آباد شهر قزوین بود که در اثر انفجار ناگهانی زخمی و به بیمارستان منتقل شد. اون در حین مداوا در بیمارستان شهربانی دستگیر و بازجویی شد و با اعترافاتی که کرد 2 نفر دیگه از اعضای فریاد خلق در تهران و قم شناسایی و دستگیر شدند. اشرف تو همین زمان در دادگاه نظامی به حبس ابد محکوم شد. به نظر میرسه که در همین انفجار یه چشم اشرف از کار افتاد، چون که ابراهیم خدابنده عضو جدا شده سازمان در BBC توی خاطراتش نوشته که بعد از انقلاب به سفارش رجوی شاخه سازمان در لندن برای اون چشم مصنوعی خریداری میکنه. توی همین دوره زمانی همسر اشرف علی اکبر نبوی نوری هم طی درگیری با اداره مبارزه با مواد مخدر شهربانی مجروح شد و با خوردن سیانور خودکشی کرد. خیلی‌ها معتقدن که به احتمال قوی مرکزیت مارکسیست شده سازمان برای خلاص شدن از دست نوری اونو لو داده بودن. یه ملاقات مرموز با مسعود رجوی در زندان اشرف رو کاملا زیر و رو کرد و اون به یکی از سرسخت‌ترین مبلغان مسعود در زندان تبدیل شد. اون حدود 1.5 ماه از زندان قصر به اوین رفت تا آموزش‌های لازم رو در مرکزیت مارکسیست شده سازمان ببینه و بعد به زندان قصر برگشت تا زندانیان زن وابسته به مجاهدین رو توجیه کنه. تعدادی از اعضای سازمان که در این مقطع زمانی توی زندان اوین و قصر بودن گفتن که اشرف اونقدر با شور و اعتقاد از اندیشه مسعود حرف میزد که انگار از یه آدم بزرگ و مهم حرف میزنه. اشرف دی‌ماه سال 57 از زندان آزاد شد و بعد از پیروزی انقلاب توی تیر ماه سال 58 با مسعود رجوی که به عنوان رهبر گروه مجاهدین خلق در ایران شناخته میشد ازدواج کرد و ظاهراً خطبه عقد اونا رو آیت الله طالقانی خوند. اشرف نقش موثری در عضوگیری و سازماندهی زنان به خصوص در بین قشر دانشجو و دانش آموز در سازمان مجاهدین داشت و در کنار آذر رضایی همسر موسی خیابانی و مریم قجرعزادانلو همسر مهدی ابریشمچی سازمان زنان مسلمان رو تشکیل دادند که از اعضای خانواده و وابستگان اعضای مجاهدین خلق تشکیل شده بود. بعد از پیروزی انقلاب و در جریان انتخابات اولین دوره مجلس شورای اسلامی اشرف ربیعی هم از کاندیداهای سازمان بود که البته هیچ کدوم از اعضای سازمان مجاهدین حتی خود مسعود در انتخابات رأی لازم رو برای ورود به مجلس به دست نیاوردند. با اوجگیری اختلافات بین حکومت جمهوری اسلامی و مجاهدین، مسعود رجوی که اون زمان رهبر گروه مجاهدین بود از کشور خارج و برای تشکیل شورای مقاومت به فرانسه رفت و فرماندهی داخل کشور رو به نفر دوم سازمان داد، به موسی خیابانی. در دوران فاز مسلحانه اشرف ربیعی و رهبران و اعضای سازمان مجبور به زندگی مخفیانه شدند. روز 19 بهمن ماه سال 60 کشمکش و درگیری‌ها بین نیروهای سپاه و مجاهدین به مکانی توی زعفرانیه تهران رسید. نیروهای اطلاعات سپاه موفق شدن مرکز اصلی مجاهدین رو محاصره کنن و بعد از چند ساعت درگیری مسلحانه اونجا رو تصرف کردن. اشرف ربیعی همسر مسعود رجوی و حدوداً 20 نفر دیگه از نیروهای ردبالای سازمانم کنار موسی خیابانی توی این خونه بودن که همشون توی درگیری با نیروهای امنیتی سپاه کشته شدن. از بین آدمای ساکن توی اون خونه فقط 1 نفر زنده موند. کودکی که اینجا توی این ویدیو در آغوش دادستان تهرانه. پسر مسعود رجوی و اشرف ربیعی که اسمش مصطفی بود. مجاهدین از این روز با اسم عاشورای مجاهدین یاد میکنن. وقتی تو سال 1364 دولت فرانسه مجاهدین رو مجبور کرد تا از پاریس خارج بشن،
از اون به بعد مرکز استقرارشون شهر بغداد پایتخت عراق شد و اونا شروع به تأسیس شهری در شمال بغداد و در استان دیاله کردند که به اسم همسر مسعود رجوی به شهر اشرف یا قرارگاه اشرف مشهور شد که تا مدتها پایگاه اصلی سازمان مجاهدین خلق در عراق بود. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.